جزایر پالاوان فیلیپین خوش اومدین. اینجا به اعتقاد خیلی‌ها قشنگ‌ترین و زیباترین جزایر دنیاست. الان میریم تو این دختر صورتی. مایو صورتی دل منو بردی. ببینید چقدر این آبش زلاله. عاشق النیدو هم به خاطر اینکه از لحاظ زیبایی واقعا پرفکته. کسی گردنم نمیگیره زیاد. هر ایرانی که بیاد اینجا عادتشون اینه که میان حسابی بهش خوش میگذرونن که تا ابد این النیدو به عنوان یکی از هایلایت های سفری زندگیش تو ذهنش بمونه. همه قصد جون ما رو کرده بودن سر اون رستوران، همه خالی شده بودن دیگه. تو هر لیستی هم که تو اینترنت نگاه کنیم برای زیباترین جزایر دنیا همیشه پالاوان توی چنته اول هست. حالا می‌خوایم بریم ببینیم از نظر ما و شما تو چه رتبه‌ای قرار میگیره. اینجا چهارمین و آخرین جزیره هست که توی فیلیپین بهش سفر کردیم و قراره که از همش هم قشنگ‌تر باشه. همچنین قراره ولنتاینمون هم تو همین جزیره جشن بگیریم. تا آخر ولاگ همراهمون باشید. آقا بیا اینجا بلاگری بلد نیستی. خوشمزه است. من اینجا الان تو ناحیه شمالی این جزیره هستیم، سمت النیدو و سمت میانی و جنوبیش که میشه پورتو پرنسسا رو توی ولاگ جدا براتون میذاریم. توی این جزیره خیلی طویله و احتیاج به 2 تا ولاگ مجزا داریم. الان تو هواپیماییم داریم از جزیره سبو میریم سمت پالاوان. امروز روز ولنتاینه. زدن استار واندرفول. یکیش اینه پاینپل بنانا جک فروت حالت چیپس داره و شکلات. این شکلات 42% میلک شکلاته. توی هم هواپیمامون دادن. هواپیمامون خیلی کوچولو و ملخیه. نگاه کنید اینجا ملخش رو میتونید ببینید. آره واقعا تا الان همچین چیزی تو هواپیما بهمون نداده بودن. بریم که کلی هیجان داریم برای جزیره پالاوان و جشن ولنتاین 2 نفرم. جزایر رو ببین چقدر خوشگله. خدای من فوق‌العاده. چقدر قشنگه. فوق‌العاده. سایه هواپیمامون. سفر جزیره پالاوان ما از همینجا شروع میشه. Hello, thank you. ببینید چقدر جالبه اینجا، حتی این قسمت بگیج کلیمش چرخونی ها نداره، همینجوری از هواپیما مستقیم میارن میندازن اینجا برمیداری میری. این فرودگاه بزرگ جزیره پالاوان، حالا فرودگاه بزرگترش مال شهر اصلی پورتو پرنسسا است. این شهر النیدو که فقط برای طبیعتش میان و اونقدی شهریت نداره، فرودگاهش هم خیلی کوچولوئه. برداشو گرفتیم. بزن بریم. نگاه هواپیمای چه بادی ایجاد میکنه. دقیقاً بغل خیابون هواپیما نشست. که برای ترانسپورتیشن اینجا فقط توک دارن و ون. این برای خیابون ون میتونی بگیری، این برای خیابون توک‌های موتوری. اینجا این توک‌هاش یه قیمت ثابت داره. بعد ما چون که داریم میریم ناکپان خیلی قیمتش گرونه، با اون که این بالاییه فقط 2 دقیقه فرق داره. این 24 دقیقه است تا برسی، این یکی 26 دقیقه است، ولی به خاطر اینکه جزء شهر دیگه حساب میشه قیمتش 2 برابره. یعنی مافیا بازی کردن اینجا. تو یه همچین چیزی بعد پاشیم بریم. حالا اگه هتلی گرفته بودیم که با ترانسپورتیشن بود، حداقل با ماشینای درست حسابی ما رو میبردن، نه با این موتور. حالا تو نیم ساعت ما بعد تو گرما بپزیم و با این توک‌توکا بریم سمت هتلمون. اینم روز ولنتاین دیگه. اینم بخشی از تجربه سفر دیگه، ولی خب این در واقع گرونترین تاکسی میشه که ما تو این سفر گرفتیم کلا. کجا آباد داره نه؟ یه هم خوب رفتم. اصلا اینجاش که خیابونش آسفالت نیست. چقدر خودمونیه اینجا. ما اینجا خیلی دیر تونستیم
رفتیم که هتل بگیریم. آخر لحظه‌ای شد هتل گرفتن و برای همه هتل‌های خوب رفته بودن. بعد دیگه آخر اینجا رو پیدا کردیم که هم قشنگه هم دیگه چاره‌ای نداشتیم. اسمش هم هست لندن بیبی هتل. برای دو شبش هم 80 خورده دلار شد، ولی واقعا همه چیز پر بود. یعنی من تا حالا نشده بود که بریم یه جایی و اصلا توی هتل نباشه. من فکر کنم به خاطر همین برنامه ولنتاین سال نو چینی هم عالی شده و شده های سیزن. با اینکه این هتل دقیقاً کنار آب هستش ولی اصلا اتاق اویلیبل نداشت کنار ساحل و دیگه این تنها اتاقیه که نه پنجره داره فقط در داره. خیلی پاکستانیه متاسفانه و اینم از توالت و همومش که اینم از همه هتلایی که تا حالا دیدیم پاکستانی تر بود. کلا این قسمت فیلیپینمون برنامه‌ریزیاش خیلی لحظه آخری شد، چون که تو اندونزی هی مثلا چیزا عوض میشد. کومودو رو مجبور شدیم دیرتر بریم تا آخرین لحظه، نمیدونستیم رامون میدن یا نمیدن. واسه همین اصلا کلا پروازهای فیلیپین هتل‌ها رو همه رو مجبور شدیم لحظه آخری بگیریم. بعد به خاطر اینکه پروازا کم بود شهرها رو ترتیباشو عوض کردیم. کلا اصلا خیلی برنامه‌ریزیش سخت و یهویی شد و یکی از این چالشاش این بود که اینجا اصلا هتل نبود و با زور و بدبختی اینو تو ایر بی ام بی تازه پیدا کردیم گرفتیم. یعنی با اون که حالت هتل موتل داره، هتلای قشنگی تو این جزیره وجود داره ولی ما هر چی چک می‌کردیم همشون کامل بوک شده بود. قیمتا خب خیلی خوبه اینجا، یعنی حتی هتلای خیلی قشنگ و خوشگلش البته خب گرونم داره، مثلا 25 دلار شبیه اینا هم داره، ولی میگم حتی اونا هم رفته بود. هم ولنتاین هم سال نو چینی هست. الان دیگه فکر کنم های سیزن ترین زمانیه که این جزیره داره و خب جزو خوشگل ترین جزایر دنیا هستش. واسه همه خیلی برای ولنتاین میان اینجا میمونن و دوباره برمیگردن حالا جزایر دیگه. حالا ما که تو اتاق فقط برای خواب و برای کار من روی این میز استفادهش میکنیم، ولی سری میزنیم بیرون که از زیبایی‌های جزیره استفاده کنیم. بعد میذارم یکم تر و تمیز کرد برام. ببین ولی کولرش خوبه چون که کولرش پشت دیواره، بعد چیز نمیکنه، مستقیم نمیذاره تو سرمون. یا بی‌انصافی نباشه از حق نگذاریم، ویو خوبی داره با اینکه هیچی نداره اتاقش، ولی ویو فوق‌العاده قشنگه. آره واقعا خفنه، چه جزایری جلوشه. اینم فضای عمومی هتلمون. چقدر جالب، وسط این ساحل دارن عروسی میکنن. دقیقاً بغل هتل ماه ها. نگاه این مسیرمونه به سمت این جایی که قراره برای ولنتاین بریم. برسیم به محل ولنتاین. این مسیریه که ما باید بریم وسط روستا. خیلی جالبه، روستای ساحلی کاملا حس روستایی داره، بعد یا این لابلاش یه سری هتله. تیپ هم زدیم برای ولنتاین از وسط شنای ماسه‌ای با کفش. کلا اینجا ماشینای خودشون هم از همیناست، یه دونه موتوره که یه دونه فرقون بهش چسبوندن، یکم بدنه در واقع بهش چسبوندن. بقالی. اینجا یه سوپرمارکت شیک داره. به اینا موتور گرفتن، خوش به حالشون واقعا. کاش ما هم موتور داشتیم اینجا راحت‌تر این ور اون ور می‌رفتیم. این دیگه چی؟ این هم ساحل ناکپان که یه سریا میگن زیباترین ساحل آسیاست. واقعا ساحلش قشنگه. اینا هم دارن برای ولنتاین ستاپ میکنن. این یه هتل دیگه است داره ستاپ میکنه که یه سریا بیان اینجا. ستاپاییه که اینجا انجام میدن رستوران‌ها که توریستا که میان بتونن قشنگ براشون ولنتاین رو جشن بگیرن. نگاه یه ستاپ دیگه اینجا. این یکی خیلی خفن. اینا رو ما چک کردیم حالا حدوداً 250 دلار برای 2 نفر ستاپاشون. اینا همه جزورتاییه که به ما نرسید همش تاشو در آوردن ملت. باحاله میشه.
واقعا این ساحل دیدن داشت، خیلی قشنگه، حتی سگ ولگرد هم داره. همینجوری برای خودمون داریم میریم در تکاپوی پیدا کردن این رستورانی که قراره برامون برنامه ولنتاین برگزار کنه. رسیدیم به این رستورانه، ستاپشو برامون تو ساحل گذاشته، حالا بهتون نشون میدم. این هم میز گلارایی شده ما برای شام ولنتاینمون. تلاش خودشونو کردن دیگه، ولی خوشگله. نگاه منظرش بده. واقعا حتی پشتمون رو نگاه، منظره پشت، حالا منظره جلو، واقعا فوق‌العاده است. رنگ آسمون رو ببینین، همینجوری هی رنگ عوض میکنه جلومون، برامون دلربایی میکنه. برامون یه دسته گل دیگه هم آورد، دسته یکی رو آورد گذاشت به شیشه شامپاین. خیلی رویاییه ها. خیلی. حالا نظر شما چیه؟ اونایی که میگن اینجا قشنگترین ساحل آسیاست الکی میگن یا واقعی میگن؟ واقعیه یا کیک؟ وای ماهو ببینیم بالا. بالاخره پیش غذامون رسید، ناچوز مکزیکی گرفتیم با گوشت. ولی دیگه خیلی تاریک شده، خیلی طول دادن تا غذا رو بیارن. معلوم نیست غذا رو کی قرار بخوریم. برای یه چراغی میارن برامون که بتونیم ببینیم. ولی خیلی هیجان انگیزه این، فکر کنم با همین سیر بشیم دیگه، به غذا نرسیم. آره. خوب بزرگ. یکی خواستگاری کرده توی این ستاپه. آره اینجا زده بیریم مرینی. Congratulations! Congrats! Splendid, tell me princess, now when did you last let your heart decide? علایالدین رو داره میخونه. I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways and under, the new fantastic point of view. Know what to tell us, know, or where to go, or say we're only dreaming a whole new world. دوباره رسیدیم به این هتل مدمانکی. این دفعه مدمانکی ناکپان بیچه، مدمانکی این ساحل است. مدمانکی سبو رو که توی ولاگ قبلی دیدین، این یکی ورژن ناکپان بیچشه. ببینیم اینجا چجوریه. پارتیش مثل اینکه بیشتر فاز بارخوره. این بالکنکاش افتاده از اون بالا. این الان یه برنامه اسپید دیتینگ دارن، دخترها و پسرها هر کدوم نوبتی 3 دقیقه وقت دارن. 3 دقیقه همه دخترها میرن سر میز هر کدوم از پسرها میشن، یا برعکس پسرها میرن سر میز دخترها میشینن تا اینکه یه دور بچرخه و همه پسرها با همه دخترها 3 دقیقه حرف زده باشن، تون خودشونو معرفی میکنن، چیکار میکنن، چیا دوست دارن و آخرش هر کی از هر کی خوشش بیاد میتونه شماره بده. بریم ببینیم کی برنده این ماجرا میشه. وقت داریم ببینیم اسپید دیتو. نگاه میزایی که روشون بادکنکه همون کسایی هستن که دارن شرکت میکنن توی این برنامه. فقط 6 نفر ثبت نام کردن، واسه این فقط 3 تا میزه. وقتشون که تموم بشه بعد سویچ کنن و برن سراغ نفر بعدی، با نفر بعدی لاس بزنن. دوتا خیلی با هم مچ شدن به نظرم. این دوتا؟ آره دختر خیلی داره حرف میزنه. آره بابا بذار دخترم حرف بزنه آجی. بریم من و تو هم بشینیم اینجا با هم لاس بزنیم. بریم بیا. نگیرن بگن که حالا خب بس دیگه باید بچرخیم. آخرش هم میای مینویسی که از کدومشون خوشت اومده، اسمشو مینویسی،
تاپ 3 میگه ستایی که دوست داری رو. حالا این برای احتمالاً اوناییه که دوستان 10 نفر رو دیدن. الان که همه فقط 3 نفر رو دیدن، پسرا و دخترام 3 نفر رو دیدن، احتمالاً فقط یکی رو بعد انتخاب کنه. الان زنگو زد، حالا اینا جابجا میشن. Girls will have to choose later, boys. پسرا جابجا شدن، دخترا سر جاشون موندن. Congratulations, Santiago and Katinka. Katinka and Santiago, congratulations. Where is Santiago? Where is Katinka? You can share your cocktail bucket. And also guys, we are going to do our karaoke now, so we are now going open for karaoke night. It's for free. Congratulations for our match tonight. It's such a blessing today. Let me tell them how you put it on. Let's see if we can know how to turn it on. At the bar, it's free shots at the bar. Let's go. Guys, go get your free shots at the bar. سلامتی. خیلی باحال. دیشبم که تو سبو رفته بودم دقیقا مثل الان یه ساعتی که شد یهو گفتم فری شات. تو همه مدمانکی ها همین کارو میکنن. Hi Mama, alles gut? And say hi to your mom. And say hi Mom, I'm smoking now. Because of this guy's right here. I stopped smoking actually. این همونه که بد شد با این دختره. حالا همه با هم 5 تایی رفیق شدن. Let's go party. And a fantasy. Come on, Marty, let's go party. Come on, Marty, let's go party. سنا برا هنگ مورد علاقه چقدر باحال این اتاقای هاستله. این دستشوی مشترکش البته، بعد اتاقاش اینجوریه. شکلیه نگاه. این الان در ورودی اتاقا حالت چقدر حیف که ما اینجا مثلثی داره. اتاق بگیریم. کلا مدمانکی پرایوت روم هم داره. روماش انقدر محبوب و باحاله که اتاقای پرایوت اینجا هم پابلیکه. از مثلا هتل‌های 3 ستاره گرونتر هتلاش، چون کسایی که میان اینجا پرایوت روم میگیرن هم اتاق شخصیشونو دارن، هم توی همچین جو باحالی هستن. واسه همین از هتل 3 ستاره گرونتر اونجا هاستله. اینو نگاه کن، همجوری رندوم وسط روستا داریم سعی می‌کنیم بریم سمت هتل. خروس دیدیم. بدبخت بستن، ولی نگاه. فکر کنم چیزشون اینو کوک میکنن صحبت صدا. ما همینجوری اینجا الان گمیم دیگه. نگاه کن وسط روستا، اینجا لباسای ملت آویزونه. بعدم اصلا نمیدونه کجا ملک شخصیه، کجا خیابون اصلیه، کجا پیاده روه، کجا ساحله. همینجوری فقط باید بری برسی. آره تو نقشه مثلا میبینیم هتل کجاستا، ولی مسیرایی که نشون میده کلا خیلی گمه. یعنی کلا اشتباه گوگل مپس و مسیرها هم اصلا معلوم نیست کجا باید بری. حالا دیگه اومدیم از سمت ساحل بریم که امن‌ترین مسیره، چون دیگه ساحل و حداقل ملک خصوصی نداره دیگه، مشخصه داری کجا میری. آسمونش خیلی صافه، همین جوری فقط ستاره‌های قشنگ همه چی رو میتونیم اینجا ببینیم. شما نه، ما میبینیم. این دوربینه نمیگیره. متاسفانه نمیگیره. ولی کاش میتونستیم چیز نظری که میبینیم و به شما هم نشون. ادیتور میتونه بندازه. ادیتور ستاره بنداز. واقعا ساحل رمانتیکی بودش، هم ستاره هاش قشنگ آسمونش کاملا صاف و شفاف بود، همین که رنگ آب و اون موسیقی ها و اصلا همه چی عالی بود. بهترین ولنتاین. گوش کن اینجا بوفه بوده. تازه هنوز شروع نکردن. ولنتاین زینه ایتالیکانه.
نه هتل ما هم دقیقاً بغل همین باریه که الان دیدین این طرف. این هتل ما نیست که هست؟ همینه. پس چه نوشته دی سانست؟ امروز صبح قراره بریم معروف ترین فعالیت النیدو که همه رو به خودش جذب میکنه، آیلند هاپینگ. اولا اومدیم توی هتلمون صبحونه بخوریم، صبحونه میده. قهوه رو که اونجا گذاشته توی فلاکس جوش، فلاکس سبزه رو بریزی و قهوه رو درست کنی بخوری. تازه فقط قهوه اینجا مجانی از نوشیدنیه. چای بخوای پولیه. صبحونه‌ش هم دقیقاً مثل قهوهش خسیس بازی در آوردن. اونجا که چای رو گفتن پولیه، فقط قهوه میتونین بخورین. اینجا هم که ماهی رو فقط دومش رو برامون گذاشتن و دیگه احتمالاً اصلش رو گذاشتن برای ناهار رو به صورت پولی. دیگه قایقه داره سوار میکنه. داریم میریم سوار شیم و بریم تورمون رو شروع کنیم. بالاخره مسیرمون شروع شد. قایقمون راه افتاد. نگاه کنین پاروی قایقمون هم از چوب بامبو درست شده. من الان دارم کف زمین رو میبینم انقدر زلالا. برنامه امروز ما آیلند هاپینگه، یعنی اینکه هی میریم از یه جزیره دیگه میپریم یه جزیره دیگه. اولین جایی که الان آوردنمون بندر خود شهر النیدوه که قسمت اصلی هست که توی شمال جزیره پالوان توریستا میان میمونن. در واقع روستا یا شهر بزرگ این ناحیه هست. روی این قایقا مگه نگاه کنین نوشته النیدو و اون پشت میبینین که کلی ساختمون و هتل و اینجور چیزا هست و کلا اکثر تورای جزیره گردی که معروف ترین فعالیت شمال پالاوان هست معمولا از اینجا شروع میشه. منتها ما چون تو ساحل ناکپان موندیم که 20 کیلومتر بالا که 20 کیلومتر بالاتره، اول از همه با قایق ما رو آوردن اینجا و الان اصل ماجرا رو از اینجا شروع میکنیم. اون جزیره‌ای که اونجا هست معروفه به جزیره هلیکوپتر که البته بعضیا میگن بیشتر شبیه دلفینه، بعضیا میگن شبیه نهنگه، بعضیا میگن شبیه دایناسوره، ولی فیلمای درونش رو از بالا بذاریم بیشتر مشخصه. شما بگین نظرتون چیه؟ شبیه کدوم یکی از ایناست؟ اول از همه اومدین جزیره کاتلاو. این یکی جزیره اسمش کاتلاوه و این ساحلی که قراره توش اسنورکل کنیم اسمش هست ساحل ناک ناک و دلیلش هم گفتش که به خاطر درخته نارگیل فراوونیه که داره. تنابه به موقع نرسید به اون قایقه، یارو هول شد پرید تو آب بره درستش کنه. اولین جایی که اومدیم اسنورکل کنیم ساحل ناکناکه. بریم بپریم تو آب. اولمون رو تموم کردیم و برگشتیم سمت قایق که بریم سمت مقصد بعدی.
مقصد بعدی. So where is this place? این یارو داره نارگیل میفروشه. قایق. پول نداره. We don't have cash. هلو. مقصد بعدی که اومدیم دوباره تو همون جزیره کوتلاوه، فقط اومدیم یه ور دیگه‌اش بهش میگن کوتلاو لگون و اینجا کایاک سواری میکنیم. میتونیم بریم تو جزیره؟ میتونیم بریم اونور. آره اونجا یه لگون داره که یه قسمت کوچولویی از اقیانوس اینجوری جدا شده که بهش میگن لگون. ببین یه نکته که راجع به طبیعت اینجا الان هست اینه که اگه دقت کنین خیلی از درخت‌ها مثلا خشکن به نسبت جاهایی که توی بالی و اینا دیدیم. منتها اینو نباید گذاشت به پای اینکه جزایر فیلیپین کمتر از بالی زیباست، چون ما اون فصل بارونیشو تجربه نکردیم. ما اون بالی رو تو فصل بارونی رفته بودیم، اینجا الان فصل خشکشه و خیلی آب و هواش فرق داره و واسه همین یه ذره طبیعتش سبزی کمتری داره، ولی همچنان ساختاراش و این سنگا و صخره‌ها و رنگ آب همه چی فوق‌العاده زیباست. اومدیم الان زیر این صخره‌ها قایق پاکستانیمون هم پارک کردیم. خدای چرا باید قایق من پاکستانی باشه؟ ما هم همونقدر پول دادیم به خدا. برای تور قایقش با ورودیه‌های لگونا در مجموع نفری 1800 تا شد که میشه $35. آره خود تورش 1200 بود ولی با ورودی دو تا از جزایر شد 1800. 1300 بود با ورودی جزایر شد 1800. ولی بعد این کایاک‌ها رو باید جدا رنت کنی و $6 برای کایاک‌ها باید بدی. قایقه خیلی آپشناله، هر کی بخواد میتونه بگیره، هر کی هم نخواد دیگه میتونه فقط شنا کنه. لحظه سخت سوار شدن بر کایاک. آیا چپ میشه یا نمیشه؟ مثلا چپت کنم؟ من که پریدم تا اونوری شد که چپ نشد. خدای پارو رو ببینید، پارو واقعا بعد برنده جایزه بهتری پارو بشه. آقا هم از هتل شانس نیاوردیم هم از این قایقه. هم از صبحونه هتل. به دلیل اینکه یکی از پاروامون بد بود دیگه رفت و من پارو زدم، برگشت و قرار حسین پارو بزنه و دیگه این دفعه هم قراره از یه راه جدید برگردیم. الان میریم تو این دختر صورتی مایو صورتی. یاسر دل منو بردی. داریم مسیر ادامه میدیم ولی این قسمت رو مسیر همجوری داره آب میپاشه رومون. همه دارن خودشونو کاور میکنن میپوشونن که کمتر آب بپاشه روشون. برای ناهار داریم میریم این جزیره هلیکوپتر که اون موقع از دورتر نشونش دادم یکم مپ. حالا از فیلم درونش یکم بیشتر میبینین شبیه هلیکوپتر یا نهنگ یا دایناسور یا تمساح یا چیه به نظر شما؟ برای همین تو کامنت ها بهمون بگین که به نظر شما این
جزیره شبیه چیه؟ کدوم یکی از این گزینه ها؟ گزینه 1 هلیکوپتر، گزینه 2 نهنگ، گزینه 3 دلفین، گزینه 4 مارمولک تمساح. نمیدونم دیگه چیا بود. ببینید چقدر این آبش زلاله و کلا این ساحل ما رو یاد خاطرات هانیمون ماه عسلمون توی جزایر پولینزیایی انداخت. احتمالاً اسم یکی از این جزایر رو شنیده باشید. 120 تا جزیره است، یکیش بورا بورا، موراو و تاهیتی که ما رفتیم برای ماه عسلمون رو با پر سفره ماهی بود توی آب، با اونا شنا کردیم، وسط آب یه همچین جای غذا خوردیم و دیگه قشنگ این خاطرش برامون الان زنده شد. اون ولاگ هم اگه ندیدین پیشنهاد میکنیم ببینید چون فوق‌العاده اون جزایر زیبا و دیدنیه و یکی از جاهایی هستش که آمریکایی‌ها برای ماه عسلشون میرن انتخابش میکنن. قراره ناهارمون رو اینجا بخوریم زیر این درختا، تو سایه این درخت بادومه. این درختی که زیرش قراره بشینیم برای غذا. غذاهای یابانی یکی شبیه سویچه است، یکم سالاد و کلی سالاد و کلی گوشت و میوه. ماهی رو برداریم، چه ماهیه؟ تازه از آب در اومده. نگاه کن، نگاه چشو دهنش هم ببین. الان میتونیم غذا بذاریم تو دهنش، انقدر دهنش بالا. نگاه تو چه فضایی نشستیم غذا میخوریم. خیلی میچسبه واقعا. میگوه تازه، ماهی تازه بار. بریم تو آبش شنا کنیم یه کوچولو. خیلی خوبه. همین الان پریدیم توی کایاکمون. این دفعه داریم میریم سمت لگون بزرگ که میشه گفت معروف ترین جاذبه این تورای آیلند هاپینگ النیدو پالاوانه. از اینجا داریم میریم که از پشت صخره‌ها وارد لگون بزرگ بشیم. نکن یا رنگ آب و رنگ زمین عوض میشه وقتی میای این قسمت. تازه رو کرد خودشو. نگاه چه رویاییه. حالا یه نکته که هست راجع به این برنامه آیلند هاپینگش اینه که چند تا پکیج مختلف A, B, C, D بعد باید یکیشو انتخاب کنی بری. حالا قدیما میتونستیم مثلا معروف تریناشو با هم ترکیب کنیم، مثلا A و C تور داشتن برای مثلا ترکیب A و C، ولی الان گفتش که 3 سال دیگه ترکیب کردن ممنوع شده به خاطر اینکه دولتشون یا سازمان محیط زیستشون برای اینکه این ترافیک رو کنترل کنه و از تعداد بیش از حد توریست توی مکان جلوگیری کنه اومده گفته که فقط هر گروه تور اجازه داره یه پکیج رو بره در. به خاطر همین ما چون فقط یه روز وقت داشتیم دیگه مجبور شدیم پکیج A رو که از همش معروف تره انتخاب کنیم. یه شانسی هم که آوردیم بودش که ما خیلی دوست داشتیم هلیکوپتر آیلند که توی پکیج C بودش هم بریم حتما ببینیم. به تور لیدرمون گفتیم کسی که این قایقو داشتش، قایق خودش برنامه‌ش این بود که هلیکوپتر آیلند رو برای ناهار ببره که دیگه برای ناهار اونجا هم حتی توقف داشتیم. عالی شد. برای خودش بهمون گفتش که امروز میتونم ببرم به خاطر اینکه خیلی گارد و اینا امروز نیستش توی آب، اما روزای دیگه اگه مثلا یه روز دیگه بود قطعا نمیتونستم برم چون که خب دیگه گاردا و اینا خیلی حواسشون هست و جریمه‌های سنگین میکنن اگه بفهمن طرف مثلا تور A قرار بوده فقط ببره و حالا اومده تو یکی از مکان‌های تور C. این بیگ لاگون ولی جزئی از قسمت تور A هستش که میگن خیلی خیلی معروفه. یکی این یکم سیکرت لاگون که حالا اونو خود تور لیدره گفتش که میتونم به جاش یه جای دیگه ببرم که ببرمتون
که فیوریت خودمه به نام بالرینا بیچ همچین چیزی. دیگه ما بهش گفتیم ما میخوایم فیلیپین رو نشون دوستامون و فالوورها و سابسکرایبرهای پیجمون بدیم دیگه. خودت ببین کدوم قشنگتره، کدوم بیشتر دیدنی تره و کدوم شایسته کشور خودته. بیار بالا که من یکم سنگر رو ببین، اگه هر لحظه بیفته دیگه اینجا خورد شدیم. اینجا حالت سیکرت کیف داشت، غار مخفی. این اگه به ما نمیگفت ما عمرن اینجا رو پیدا نمیکردیم. اینقدر گفتش که ورودیش اینجاست، ورودیش اینجاست، به کلی توریستای دیگه داشت میگفت ورودیش اینجاست، باز دوباره پیدا نمیکردنش. آخر دیگه مجبور شد بره دقیقاً در ورودی وایسه تا بفهمن کجاست. ساحل بالینا بود که جزئی از کدوم جزیره؟ جزء همون جزیره کاتلاوه که قبلا دو تا قسمت دیگه‌شو رفتیم تو دو تا قسمت اول تورمون. این دوباره اومد یه تیکه دیگه از این جزیره به عنوان مقصد آخرمون توی این تور جزیره گردیم. این تولیدرمون میگفت اینجا فیوریتشه، میگفت از همه جاهای دیدنی دیگه که حالا جزیره ها و ساحل های دیگه که این پالاوان داره اینجا رو خیلی دوست داره. میگه اینجا خیلی خوشگله و خوبیش هم اینه که اونقدی هنوز توریستا اینجا رو کشف نکردن، برای همین خیلی شلوغ هم نیستش. آره اینجا خیلی وقتا تورنیدو میاد و آبا انقدر شدید میشن برخوردشون به این سنگا تا اون بالا میرسه، همین آب نمکی که هستش، آب اقیانوس. و اون سفیدایی که میبینین در واقع همین نمکیه که خوش شده اونجا. مال طوفانای گردابیه دیگه که میاد همه اقیانوس رو میبره تا اونجا، تا اون بالا. خیلی قشنگه، درختاش و کوه ها همه چی با هم. یه دونه استخر کوچولوی آبی وسط اقیانوس پیدا کردیم، دورش همجوری صخره است، وسط شنه شده مثل استخر کوچولو، میشینی لبش.
ما رسیدیم به ساحل خودمون دوباره، ساحل ناکفان. از حق نگذریم ساحل خودمون فکر کنم از همه این چیزایی که دیدیم حتی میتونه قشنگتر باشه. یه مثال بارزش هم دقیقا اینجا هست، اون ساختمونی که داره اونجا ساخته میشه دقیقا قراره یه ریزورت خفن بشه. اولین جایی که تو تور جزیره گردیمون رفتیم. الان دارن ساخت و ساز میکنن، همینجا میتونین یه نمونهشو ببینین. الان بازار خلاصه داغه، اینوستورها اگه میخواین اینجا اینوست کنین اینجا الان وقت سرمایه گذاریه. اونجا هم یه ریزورت دارن میسازن و شاید تا چند سال دیگه اگه بیاین اینجا قشنگ پر هتل و ریزورت و اینجور چیزا باشه. باز دوباره ما مجبور شدیم تو کوچه ها و پیاده‌روهای پیچ در پیچ و گنگ این روستا بیایم بگردیم دنبال هاستل مدمانکی. خیلی جالبه این روستا. وسط روستا و خونه های مردم هم داریم رد میشیم. و اصلا همونطور که دیشب گفتم هیچ چیش رو گوگل مپس معلوم نیست، همینجوری دیگه باید بری راه خودتو پیدا کنی. بعد فقط همین مدمانکی، این هاستل مدمانکی تنها جاییه که ATM داره و ما الان برای اینکه بتونیم پول این تورمون رو به هتلمون که برامون رزروش کرد بگیریم باید بریم هاستل از اونجا پول بگیریم. اینجا هم یه رستوران خیلی باحاله، نگاه چه میزای خوشگلی داره، همه آلاچیقه و hello hi happy the day after Valentine's Day happy new year hello hi have a good hola cómo están muy bien. دوباره رسیدیم به این مدمانکی. امشب دیجی آوردن. بچه‌هایی که تو مدمانکی دیده بودیم از مکزیک میگفتن غذاهای اینجا برای شام اوورپرایس گرونه، واسه همین دیگه به گفته خودشون دیگه ما هم اینجا که قصد داشتیم غذا بخوریم نمیخوریم، میریم همون رستوران محلی ها. برای شام آخرش اومدیم همین رستوران آلاچیقیه که از کنارش داشتیم رد می شدیم. خیلی من صفاشو دوست دارم. زیر این آلاچیقا با صدای امواج اقیانوس نشستیم و کلا هم دیگه حمایت از این بیزینس های محلی، رستوران های محلی خیلی حس بهتری داره. حالا مثلا اون مدمانکی هم خیلی جای باحالیه ها، ولی خب زنجیره‌ایه، حتی شاید صاحبش فیلیپینی نباشه و ما داشتیم میرفتیم اونجا شام بخوریم. اینی که دیدیم دیگه خیلی بهمون حس قشنگتری داد و برگشتیم اینجا. حالا کاش که یاد بگیرن که میگوهاشون رو که میریزن مخصوصا تو خورش اینا رو پاک کرده بنویسن. بعد نگاه کن اینجوری همه رو با پوست و دست و پا و اینا ریخته توش، من بعد دونه اینا رو جدا کنم پاکسازی کنم. لامصب اینو خیلی میبینی تو آسیا جنوب شرقی که میگو رو پاک نشده درست میکنن، حتی برای خورش که خب دیگه باید خورشه بره تو خوردش دیگه، نباید اینجوری باشه. حتی سوخاری تو سوخاری میکنن بعد پوست و دم داره. خیلی افتضاحه. ولی دیگه آره ان یه روز این فرهنگشون هم درست میشه. نگاه همجوری بغل میز این سگ و گربه ها میان دنبال غذا. این مامانه، اینم یه طول سگه. این مادره نیست، این پدره بود. این باباه بود. و قبلش مادره اومد به مامانه غذا دادیم، نرفت بچه‌ش رو آورد، این بچه‌ش بود. بعد دیگه بابا هم الان اومد یه سری به بچه‌ش زد و رفت. بعد تشکر کرد که مرسی به زن و بچه‌م غذا دادیم. اشتهاشون هم زیاده. این کلا با اون خانواده نیست، ولی این خانواده همه طلایی بودن. نگاه چه بیزینس محلیه با کل خانواده‌اش نشسته اینجا توی این تراسه. Hello. How are you? Very, very delicious food. Thank you so much. سلامت. آخه خجالت میکشین. خریدمون هم اومدیم از یه بقالی روستایی. اوکی. سلامت. بای. نگاه. وسط این روستا ببینید یهو چه مغازه بزرگی زدن. سوغاتی فروشی هم ندارن. سوغاتی فروشیشون هم این رنگی هم بدبختی کیا کردن. قیمتاش چجوریه اینجا؟ اولا اینجا قیافت رو نگاه میکنن بعد قیمت میده، چون قیمتشون ننوشته، درسته؟ آره. این اصلا چقدر خوشگله. این چقدره؟ How much is this? Pila con árabe o B? 380. 80. خوبه که زیر $2. بگیریم پس. دیدی اینا رو از شین گرفته.
صبح آخرمونه توی ساحل ناکپان. اومدیم اینجا صبحونه هتل رو بخوریم و بریم سمت مرکز اصلی النیدو. اتفاقی که افتاد این بودش که دیروز تصادفی داشتم یه سری از مسیجا رو باز می‌کردم توی پیج اینستاگراممون و فهمیدم یک گروه ایرانی هم اینجا زندگی میکنن توی قسمت النیدو. ازمون خواسته بودن که بریم اونجا و خودشون هم تور و اینا برگزار میکنن و می‌خواستن که ما رو ببرن در واقع آیلند هاپینگ. یه دونه هم لانج دارن اونجا، رستوران دارن. دیگه خلاصه ما نمیدونستیم، خیلی دیر فهمیدیم و دیگه آیلند هاپینگمون رو مجبور شدیم از همینجا بریم. ولی امروز قراره اونا رو هم ببینیم. خیلی تعریف کردن از النیدو، از مرکز در واقع النیدو و گفتن که اینجا حتما باید حداقل یه شب بمونید چون شبای خیلی زنده و خفنی داره، کلی بازارهای باحال داره و دیگه حالا داریم فکر می‌کنیم که از اون 2 شبی که قراره توی پورتو پرنسسا باشیم یه شبشو کم کنیم، یه شب بمونیم النیدو. حالا هنوز معلوم نیست ولی ببینیم چی میشه دیگه. آره یعنی وقتی که اینو فهمیدیم خیلی حیفمون اومد که این قسمت از النیدو رو از دست بدیم، چون که من خودم به شخصه نمیدونستم حالا مثلا اگه 2 شب تو پورتو پرنسسا بمونیم و یه شبم تو النیدو نمونیم قراره چیزی از دست بدیم یا نه، چون به جاش تو ساحل ناکپان موندیم و اینجا هم بالاخره یه زندگی شبی داشت تو هاستل مدمانکی. منتها الان که این دوستای ایرانیمون گفتن که خیلی حیفه و اینا، کاملا دیگه همجوری فکرمون مشغول شده که یه جوری بمونیم اینجوری پورتو پرنسسا رو شهرش رو درست نمیبینیم و فقط خودمون هم گفتن که خیلی چیز خاصی نداره پورتو پرنسسا. آره گفتن فقط همون رودخونه زیرزمینیش خیلی معروفه که ارزش دیدن داره که البته اون جزء عجایب 7گانه طبیعی دنیا محسوب میشه، واسه همین اونو نمیخوایم از دست بدیم. منتها گفتن شهرش رو نبینین به جاش النیدو رو بیشتر ببینین، چیز خاصی از دست نمیدین. خلاصه ما خیلی وسوسه شدیم دیگه. حالا امروز که به هر حال قرار بود بریم سمت النیدو چند ساعتی اونجا باشیم و دیگه تو این چند ساعت تصمیم میگیریم که شبو بمونیم یا نه. برای رفتنمون از اینجا به النیدو هم ون رزرو کردیم، نفری $11 بود چون ون گروهیه، ولی خب اونو دیگه باید بی خیالش بشیم چون پول پس گرفتن در کار نیست. ولی اوکی دیگه، حالا اگه تصمیم شد آره اون خیلی بده، راست میگی. هتل شبی اونور تو پورتو پرنسسا شبی $40 هتل گرفتیم که یه شبشو باید بی خیال بشیم. بعد تازه بعد یه هتل هم النیدو بگیریم. آره ببینین چجوری پیش میره دیگه. ولی در کل خیلی ذهنمون رو درگیر کرده. از اینجا تا النیدو هم یه ون گرفتیم، اونم 400 تا دادیم، اونم $8. ولی خب خوبش حداقل اینه که تونیم النیدو چمدونامون رو بذاریم میشه بچه‌ها تو همین، حتی اگه نخوایم هم بمونیم 5 ساعتی هم که داریم تو النیدو قشنگ بریم بگردیم شهرشو. صبحونمون هم بالاخره رسید. دیروز اون ماهیا چون فقط دومشه دادن، این دفعه اومدم از این سوسیسا گرفتم. نگاه چقدر سوسیس برام گذاشته دومه. اینم املت نیکا. اون طرفم یه سری انگلیسی ان که اونم دقیقاً ویتنام و یه سری کشورهای دیگه رفته بودن قبل اینجا و با هم دیگه صحبت مشترک داشتیم. از این ور تا اون ور اونجا با هم دیگه گپ می‌زدیم. حالا اومدیم زیر آلاچیق نشستیم منتظریم که ونمون بیاد ببرمون سمت النیدو. ببینید چقدر روستاییه، از این ور اونور صدای مرغ خروسه که میاد. وسایلمون رو گذاشتیم اینجا آماده. واقعا فضای جالب و متفاوتیه. یه همچین تجربه‌ای واقعا غیر منتظره بود برامون، چون اصلا نمیدونستیم اینجا چه شکلیه ساحل ناکپان، ولی خیلی محلی و روستایی بود اینجا. بالاخره این ون ما هم تو این روستا رسید. خداحافظی میکنیم از این روستا، میریم سمت یه جای بهتر النیدو. دیگه اونجا شهریت داره قشنگ. اینجا نگاه کن، زده هم ما مغازه داریم هم اتاق داریم. همه رو سوار کرده اوردی حسین، فقط ما موندیم. فکرم باید بریم کف زمین بشینیم. بالاخره رسیدیم النیدو و آسفالت دیدیم. بالاخره پامون رو گذاشتیم رو زمین آسفالت شده. آره بعد 3 روز دوباره رسیدیم به آسفالت. یه سری همین دوستای ایرانیمونو که اینجا از طریق اینستاگرام پیام دادن رو می‌خوایم بریم ببینیم توی رستوران بار آمیگوس و الان داریم بریم به اون 4 دقیقه پیاده راه. آره مرکز شهرش خیلی کوچولوئه، واسه همین از هر جا به هر جای دیگه میتونی سریع پیاده برسی. ما رو که اینجا پیاده کرد 4 دقیقه راه داریم تا آمیگوس بار که همین دوستای ایرانیمون هستن و قرار ملاقات کنیم. هلو. آره تازه الان همشون بستن.
آره اینا برای شبش باید باحال باشه اینجا. کبابچوک بندر، کبابچوک بندر، چه خفن. مال بندره. آره ببینید اینجور جاهاست که آدم میگه خدا رو شکر که فقط با یک کریان و کوله پشتی سفر کردیم. فقط سخت میشد بخوای ساک بزرگ و همجوری وسط شهر تو همچین گرمای این ور اون ور بکشی. و رسیدیم به آمیگوس، بار رستوران یه سری ایرانیای مقیم اینجا. قسمتشون مجبورجونه که از طریق ایسا دیگه فهمیدیم که ایشون اینجا زندگی میکنن با خانومشون و دیگه حالا قراره ببرنمون یه سری جاهای دیگه الینا رو نشونم بدن. بچه‌ها این نکته جالب من بگم در مورد فیلیپینیا، اینا فرهنگشون اینه که هر چی روز در میارن شبش خرج کنن و برای فراسو پولی جمع نمی‌کنن. 80% 90%شون هم شبا میرن بار مشروب میخورن. حالا یا مشروب میخورن یا درینک میخورن، ولی هر حالا یا چه با الکل چه بدون الکل، یا میرن رستوران غذا میخورن ولی هیچ پولی برای فراسوشون جمع نمی‌کنن. اکثرا هم دوشنبه صبح پول اومدن تا سر کارم ندارن. یعنی اونم قرض میگیرن که بساپکارشون قرض میگیرن که بتونن برن سر کار. کاملا در لحظه زندگی. در لحظه. چقدر عالی. برای همین تو کرونا خیلی نابود شدن، کلی بیزینس ورشکسته شد، کلیشون از بین رفتن چون اصلا پول سیوینگ نداشتن برای این داستان، سیوینگی نداشتن. خیلی‌هاشون فقط با ماهیگیری تونستن. یعنی من ازشون پرسیدم ماهیگیری که اینجا بودن که شما تو این 2 سال چیکار کردین؟ میگم ما می‌رفتیم ماهیگیری می‌کردیم، بعد ماهی می‌دادیم جاش مرغ می‌گرفتیم از اون که اصلا مرغ داشته، یا می‌دادیم اون که برنج داد و ستت کالا به کالا. من کالا به کالا 1000 سال پیش اینا دوباره مجبور شدن تو این 2 سال انجام بدن. این تتو که بچه‌ها من نشون میدم بهتون، این تری داتس که لوگوی اون خانومی که این کار انجام میده به اسم اپو ونگوت که 107 سال خورده ایشه، بین 107 تا 108 پیرترین تتو آرتیست زنده دنیاست که حالا پیج اینستاگرامش هم میگم حتما تگ کنید که برم ببینن باور کنین. توی شمال فیلیپین زندگی میکنه، توی جایی خیلی سخت جزیره مانیلاست دیگه. نه آره توی خود اون جزیره اصلی مانیلا ولی شمال مانیلا توی باسکالان زندگی میکنه. آخرین نسل ورژن کسی که این تتو رو میزنه با تیغ گل رز تتو رو میزنن، مواد طبیعی، خیلی هم درد داشت، عذاب کشیدیم تا اینو زدیم ولی خب دیگه توی بزرگترین مجله‌های دنیا عکسشو چند میلیون دلار پول میدن که فقط عکسشو بزنن رو مجله. چون 107 سال خورده سنشه و واقعا هم آدم خیلی باحالی. یعنی اینقدر دقیقه هنوز اینو این سه تا نقطه رو خودش زد ولی بقیه‌شو که میشه God is greater than the high and low. آها. اینو نواهاش میزنن چون خودش دیگه واقعا پیر شده. علامت جی بزرگتر از بالا و پایین. آره های فقط این نقطه هاشو خودش زده. این تری داتس خودشو، خواهرش و بچه خواهرش 3 نفرن که این کارو دارن هنوز انجام میدن. لوگوشون تری داتس. آره جالبه. من الان اینو گفتی یادم افتاد توی ولاگ جروینسکی دیده بودم این خانم رو 107 ساله. کجا میشه پیداش کرد؟ بالای جزیره مانیلا. یه سفر حداقل یه هفته‌ای شما رفتن اونجا لازم دارید. ما یه هفته زمان بود چون باید از مانیلا پرواز کنید به یه جای دیگه، بعد از اونجا چندین ساعت با وسیله نقلیه خیلی داغون برید. دسترسیش خیلی سخته ولی خب وقتی میرسید یه جای خیلی بکره و یه چند تا خانواده که فقط این کارو تتو انجام میدن. بعضی توریستا میان یک با اونجا میمونن که اصلا یه دستشون رو تتو بزنن و برن. چقدر اینجا خوشگله. اینجا چیه؟ اینجا پورت النیدوه. اون پورتی که شما دیروز اومدید اینجا برای پرمیتی که قایقا میخوان برن تور باید بیان اینجا پرمیت بگیرن. النیدو اسپانیایی اسمش ولی معنیش میشه جایی که سنگایی داره که توش پر غاره. النیدو به معنی اسپانیاییش میشه این. تو بعضی از این غاره زندگی میکنه. یه آدم داره زندگی میکنه بعد با تناب آویزون کرده به پایین که اصلا براشون چیزی میارن از همونجا میگیرن. اونم من یه فیلم فکر کنم یه دقیقه‌ایشو دارم. یعنی طرف مثلا ممکنه که پایین غاره آبه بعد تو اون غاره زندگی میکنه بعد میان از مثلا فکر کنید 20 متر بالاتر از سطح آب توی غار 10 متری داره زندگی میکنه. توی همین تورایی که رفتید بوده. حالا باید بهتون نشون میدادم تور گایدا. بعد دیگه همونجا زندگی میکنه. حالا اون تنابه میاد پایین میره ماهیگیری میکنه یا براش کسی غذا بیاره. محل زندگیش توی غار 10 متری 8 متری. بازارهای شناور داره. سال پیش 400 سال پیش همشون همینجوری احتمالاً. یعنی قایقای شناور مثلا برای بازار و اینا هم داره که بهشون غذا بفروشن یا مثلا وسایل. آره هستش همون توی
توی همین تورتون هم باید می‌دیدین کسایی که کوکونات می‌فروشن. ها کوکونات رو دیدیم آره. اینا همینجوری سیار همه جا میچرخن. ها به اون قارنشینا هم میرسن. آره به اونا مگه فکر نکنم قارنشینا چیزی به قلبت گفت. یه خوبی فیلیپین اینه که زبان انگلیسی رو تقریبا میشه گفت 90%شون بلدن. یعنی حتی توی دهات هم بری یه پیرزن مثلا 80 ساله هم با شروع میکنه حرف زدن از کجا اومدی 50 سال از آمریکا بوده دیگه. آره البته من چی بگم من چون مثلا همسرم فیلیپینیه مادر بزرگش و به قبل همه اسپانیش صحبت می‌کرد. یعنی حتی خودش با مادر بزرگش هم نمیتونست انگلیسی حرف بزنه فقط اسپانیش. ولی دیگه الان چند سال 50 سال 60 ساله که دیگه اومدن رو زبون انگلیسی به خاطر استعمار شدن توسط آمریکایی‌ها. الان دیگه زبونشون انگلیسی. خوبیش هم اینه که کشوری که من انتخاب کردم بخاطر اینکه میتونی انگلیسی باشون حرف بزنی. ولی اگر هم بری ویتنام یا ژاپن نمیتونی انگلیسی باشون ارتباط برقرار کنی. تو فیلیپین حتی با بچه کوچیک یا پیرزن هم میشه ارتباط برقرار کنی. بعد حالا مثلا راجع به زندگی اینجا چطوره؟ مثلا آدم دخل و خرجش آیا نسبت به زندگی که میکنه و مثلا سطح رفاهی که داره چه جوریه؟ راستشو بخوای برای مردم خود فیلیپین خب خیلی راحته چون اجاره خونه نمیدن تو خونه‌های خودشونن با حقوق خیلی کم روزی $15 یعنی راحت میتونن خونه بخرن؟ نه نمیخرن یه خونه خیلی کوچیک مثلا می‌بینید 50 نفر توی خونه با هم زندگی میکنن فرهنگشون اینجوریه مثل شاید دهاتای خیلی لو لول ایران ولی برای کسی دیگه بخواد اینجا زندگی کنه قیمتش با اروپا فرقی نمیکنه اجاره خونه باید $1000 به بالا پول اجاره خونه بدی خورد و خوراکش گرونه حالا اگه قیمت غذا رو هم اینجا ببینید نسبت به جای دیگه شاید گرون هم باشه یه دونه برگر $8 $9 آره زندگی توی مخصوصا تو النیدو اینجا یه جزیره کوچیک زندگی اینجا سخته بعد مینیمم حقوقا چقدره مینیمم حقوقی که مثلا در ساعت یه نفر میتونه در بیاره فقط به فیلیپینیا اینجا حقوق میدن به کسی دیگه نمیدن ولی فیلیپینی هم اینجا روزی 12 تا $15 میشه پس گفتی که اینجا تو هم برای اینکه مثلا بتونی بیزنس بزنی دیگه همسر فیلیپینیه که اون وقت میتونی اون وقت زمین بگیری یا نه؟ اون که گفتم اگر تو بخوای یه زمین بخری توی فیلیپین نمیتونی فقط بخری باید حتما مثلا اگه همسرت داشته باشی میتونی به اسم اون بخری ولی فقط میتونی آپارتمان برای خودت بخری توی فیلیپین زمین پس آپارتمان میشه خرید اگه مثلا یکی مثلا کاپلی پاشه بیاد اینجا میتونه آپارتمان بخره آپارتمان میتونه بخره ماشین میتونه بخره اونا رو میتونی بخری چون آپارتمان میخری صاحب زمین نمیشی فقط یه واحد رو هوا بفروشه ولی زمین به هیچ عنوان نمیفروشن مگر اینکه دیگه زنش یا شوهرت فیلیپینی یا اینکه چند که بعد به اسم اونم بعد باشه برای هتل در اون صورت بهتون زمین رو میدن اونم به صورت 100 ساله سرمایه‌گذاری اگه باشه $10 میلیون $20 میلیون میخواد کسی سرمایه‌گذاری کنه که یه هتل بزنه اونا بهشون میدن زمینو چون میدونن که میخواد هتل بزنه و مثلا 50 سال مردم از اون هتل استفاده کنن بعد اون وقت حتی اگه مثلا برای مثال شما که حالا خانومتون هم فیلیپینیه ولی اگه بخوای زمین بگیری بعد به اسم اون باشه همه چی درسته؟ مرسی از اطلاعاتی خوبی که میدی باره باحالیه اینجا حالا اومدیم کانوپی واک به گفته دوستم خوبمون مجید گفتش که اینجا یکی از فعالیت‌های خفنیه که معمولا توریست‌ها میان حتما بعد انجام بدن من خودم پیشنهاد می‌کنم بریم همه با هم ما رو مهمون کردن برای کانوپی واک اون بالای صخره قراره بریم و یه منظره فوق‌العاده رو با هم ببینیم یه دونم عنکبوت نت داره آره دیگه می‌بینیم حالا آره می‌بینیم فعلا لو نمی‌بینیم ولی شلوغ شده 2 سال پیش اصلا آدم میشه فرق می‌زنه دیگه ما دقیقاً تو های سیزن اومدیم برای همین خیلی شلوغه همینجوری میریم بالا اولش که زیاد سیف نیست جلوی پناهبرم بگیر که نیم ساعت راه داریم آره نیم ساعت تا بالا راه داریم آره نیم ساعت به کوب میریم نیم ساعت فقط میگیریم سنگا رو صخره‌نوردی پس بریم به خودم گفتم تنارایی که این انرژی حالا وصلمون کرد به این آره از این درخت اون درخت بریم بچه‌ها ما الان تو ارتفاع 3200 سانتی متری هست چند سال پیش نمیدونم 4 5 سال پیش یه دونه از این تورگاید هم نبود یه دونه آدم معمولی لوکال اینجا یه خارجی داشته میافتاده خارجی رو نجات میده خودش پرت میشه بعد الان فلج شده بنده خدا ما بعضی موقع میبینیمش روی آره آها شهر قشنگیه خیلی گرمه هوا نگاه میله ها رو چقدر باریک لبه این صخره درست کردن یعنی این سنگه یه قرچ بکنه همه این پل رفته پایین این سنگاش هم حالت خیلی نازکی داره این قسمت ببینید ورقه ایه آره کل شهر زیر پامونه کل
النیدو باسماس. این ساحل اصلی النیدوه. کشتی که باربری هست. یه بار میاد از ماجرا دارم تو بارون کاری میکنه. اینجا همونجاست که میان برای اینکه پرمیشن بگیرن. تمام قایق‌ها از جاهای مختلف میان پرمیشن رو از اینجا بگیرن که بتونن برن آیلند هاپینگ. واه ما اومدیم به نت عنکبوت. کار عنکبوت. کار عنکبوت. Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna stay here with you. I wanna. تار عنکبوت بغلی با زهره از بالا یکی بگیریم. ویوش بهتره. اما واقعا نشستن روی سیما خیلی دردناکه. حالا مجید جون راجع به قیمت اینجا بلیط ها و اینکه دوتا بلیط و یه بلیط و اینا هم یه توضیح بده که چنده. آره اینجا دو قسمت داره. یه قسمت اولش فقط اون ویو جزیره رو ساحل رو داره که 430 پزوه میشه حدود $7 تقریبا. این قسمتش هم اضافه میشه که این قسمت اسپایدراشه. دو تا دونه تار اسپایدری داره. این دو تا رو هم اگه بخواید اضافه بشه میشه 700 و فکر کنم 30 یا 750 تا. ما که در راه گرفتن ولاگ ممکنه همینجا شهید بشیم. اینم از نت آخر، تار عنکبوت آخر که راحت میتونیم روش بپریم و هیچ حفاظی هم نداریم. جالبه برای قبلی ها همچین ما رو زنجیر کردن به این تار عنکبوت‌ها که نیفتیم یهو. بعد اینجا که زیرمون کامل صخره‌های تیزه میتونیم همجوری وایسیم بریم. آها میخوان کسی زخمی نشه دیگه، اگه میفته دیگه آره. از اینه میبرسن. آره اینو میگیرن میوفید یا دیگه تمومه. ببینیم یا اینکه بعد مراقب باشیم. واقعا دقت کن شما، من الان چجوری مستقیم میتونم برم؟ مجبورم بپرم پایین دیگه. اینجا دیگه آخرشه. آره واقعا. بعد داری تورگاید ما رو نفر آخر داره میاد. من نمیتونم تورگاید ما چیکار کنم. بعد جایزه بهترین تورگاید رو دادیم به تورگاید ما. نه اون رفیقش گفته انعامش بهش ندادی، این دیگه یکی از تحویل نمیگیره. اوه اوه. دوتا رو ببین رقصی میکنن. اینجا هم یه مدرسه است. آخر این کنوپی واکمون ختم شد به یه مدرسه و بچه ها دارن اینجا تمرین رقص میکنن. اولین باری که نشستم پای موتور مستقیم رفتم زدم به دیوار. ولی دیگه آروم آروم یاد گرفتم. ببینید پس اون ولاگ‌های قبلی ما رو که دیدیم من این موتور برمی داشتم آخر بیخیال می‌شدم قضاوت نکنید. آره واقعا اگه تجربه موتور سواری ندارین همینجوری هم سوار نشین. اول یه دو سه بار تنهایی بزن که دیوار بعد با همسراتون برید. آره دقیقاً ما هم چون وقت نداشتم خودم تنهایی تمرین کنم قبل از اینکه نیکا رو سوار کنم، مشکل اون دقیقاً این بود. وگرنه مثلا یه ساعت میرفتم بعد میومدم نیکا رو سوار می‌کردم. همش برنامه‌مون فشرده بود. حالا ما داریم میریم که یکم ببینیم هتل‌ها کجا جا داره، چون ما تصمیم گرفتیم امشب بمونیم یهویی. الان هم دقیقاً اوج شلوغی اینجاست و هیچ هتلی جا نداره. حالا می‌خوایم بریم ببینیم حضوری چیزی پیدا می‌کنیم یا نه. همینجا شروع کنیم. اولیش که جا نداشت، بریم یکی دو تا دیگه چک کنیم. یه داغونه فکر کنم جا داشته باشه، ولی گزینه آخر به اون فکر کردم. اینم سومین هتلی که جا نداشت. حالا باز داریم میریم بعدی. بازم دست از پا درازتر برگشتن به سمت موتور. آقا من پیشنهادم اینه تا مغازه بازه بریم یه چادر بخریم لب دریا امشب. راهی نداری همه جا پره. آره خیلی اوضاع خیته. اونم جمعه فرایدی. تا اینجا اومدیم. اینم بریم بپرسیم. من که دیگه امیدی ندارم. یه شهرگردی خوبم کردیم ما همینجوری. همه خیابونا رو دیدیم.
خب دیگه آخرش اینجا طلسم شکست، هتل BKNY که تازه جالبه ما خودمون اینجا رو پیدا نکردیم. تو Airbnb نوشته بود یه اتاق داره که ظاهرا اون اتاق هم نداشت، اون اتاقش رفته بود، ولی اومدیم اینجا گفتش یه اتاق دیگه دارم اگه میخوای ببینیش. گفتم اوکی. از اون یکی گرونتر بود ولی کارمون راه افتاد. من جالب دم درش توش رو نگاه کردم گفتم اینجا که اصلا عمرن خالی باشه. رد شدم. ما تو این مسیر یه دونه هتل رد کردیم فقط، ولی یه دونه داشت. بچه‌ها نیکا رو با خودشون بردن، رفتن اونجایی که قرار داریم نهار بخوریم، ما هم بریم ریچل رو برداریم و بریم. ما الان از الیدو خارج شدیم، داریم میریم تو کرونگه، برای همین خودشون می‌نویسن کرونگ 2، یعنی کرونگ دوباره نمی‌نویسن. رسیدیم بالای تپه برای این رستوران خوشگلی که قراره توش نهار بخوریم. سلام، مجددا سلام. شاکریم. من مرتضی هستم. خیلی خوشبختیم از بچهای ایرانی النیدو، مجید جون، و حسابی خوشحالیم که اینجا سعادت آشنایی باهاتون داریم. مرسی، متشکرم. مهسا جون و نیلا جون دختر خوشگلشون. به چه منظره ایه، عالیه. مرسی برای این پیشنهاد باحال. چه جای قشنگی اومدیم الان. ما مجبور شدیم من و حسین یه برهه اصلا جدا شدیم که حسین بره امشب اینجا اتاق بگیره و من با بچه‌ها رفتیم اومدیم یکم گشتیم با موتور، دو موتوره اومدیم یکم دور جزیره گشتیم و اومدیم این رستوران منتظرشون شدیم و دیگه ویدیوهای موتور هم براتون همینجا میذاریم که ببینیم قسمتی که ما با این خانواده خوشگل و دوست داشتنی دیگه تو راه بودیم. خوش بود. دیگه حالا بالاخره همه جمعمون جمع شد، هممون دور میز نشستیم منتظریم که یه چیرز نهایی هم بریم. مشتبه جونم که بهمون پیوست. سلام. چاکرم. خیلی خوشحالیم از آشنایید. برادر داماد. مشتبه جون برادر مرتضی جون. به سلامتی بریم همه با هم. سلامتی. دختر بزرگ جونجونیا رو میتونیم اون بالا ببریم. قراره با 3 تا موتور بریم سمت مقصد بعدی. مقصد بعدی کجاست بچه‌ها؟ وانیلا بیچ، ساحل وانیلی. بریم. فنایی که دارید از 2 سال و نیم شروع میشه تا مجید که 40 سالشه. آخه عزیزم این 2 ساله رو بخوریم ما. خیلی خوشگله جیگر. خب برو جلوتر پس. بچه میگم چیزتون به خدا باشه. خب پس بریم که بسپاریم چیزمون به خدا. به به چقدر هم زیباست اینجا.
کجا ما رو آوردین؟ ما الان وانیلا بیچ اومدیم. وانیلا بیچ. قبل کرونا اینجا خیلی شلوغ بود، همه مغازه‌ها رونق خیلی خوبی داشت. دوباره داره کم کم راه میفته ولی هنوز بیشتر هتلاش خیلی چرا روغن میندازن اینجا؟ خب چرا انقدر طول کشیده تا دوباره سر پا بگیرن؟ به خاطر اینکه اون کسی که سرمایه‌گذاری کرده بود خب نتونست اون فاصله بیشو بکنه. بیرون رفته. بعد دوباره دنبال کسی جدید بگردی. بعد تو کرونا کسی سرمایه‌گذاری نمی‌کرد، اینوست نمی‌کرد، ولی الان دوباره چون می‌بینن توریست داره میاد. سال گذشته 700,000 تا توریست اومد تو اینجا. حجم توریست زیادی. خیلی همین کلا توریست کلا خیلی بیشتر از قبل تولید شده. آره به خاطر این 2 سالم که نتونستن جایی برن همه دیگه دارن میان. حتی جایی که من میدونم اینجا در اصل مال استانداره، یعنی پسر استاندار اینجا اصل بیچ اصلی هتل اصلی رو داره. این هتل است که سمت چپ اون بالا می‌بینی. همین که تا بالا همینجوری اتاق زدن و ولی یه چیز جالب بگم 2 سال پیش که من اومدم توی کوویدش، یعنی بعد کووید بود 2 سال پیش، شروع لو سیزن و بدون مشتری پولی بوک بود اتاقش. شبیه هم از مثلا 17-18,000 پسو شروع میشه، تقریبا شبیه کنم $350 $400 اتاق شروع میشه. اون موقع تو لو سیزنش پولی بوک بود، الان که دیگه فکر کنم از 1 سال قبل. به خاطر اینکه این منظره رو داره. آره همین که خوبی منظره همون جزیره موقعی که آب لو تایده میتونی بری اون جزیره، ولی وقتی های تاید میشه دیگه اون راه بینش بسته میشه. الان فکر کنم لو تاید دارن میرن، اگه ببینی آدما دارن رد. زیپ لاین هم داره که از اون بالا زیپ لاین میره اون وسط اون جزیره. چرا دیر شده باشه؟ فکر کنم تا 6 بیشتر نیستن. یه درخت 100 ساله است که روش زده من 100 سالمه لطفاً روم نشینید. روز اولی که من اومدم اینجا روی درخت خوابیدم. میگه این درخت 100 سال عمرشه و مجید اومده روش خوابیده، فیلماش هم گرفته. بعد که نوبت خانمش شده که بیاد بخوابه سریع یه گاردی اومده گفته چرا خوابیدی؟ این 100 سالشه دیگه. بعدم اینجا اومدن نامه زدن و برای همسالی مثل مجید، من برای نیکا تعریف کردم، نیکا میگه گوشی رو بگی یه فیلم هم بگم بخواب. ممنوعه مثل مجید نباشید، مثل نیکا هم نباشید. اگه من نمیدونم. این هتلی که اینجا میبینین خیلی معروفه، دقیقاً رو به آبه. بعد میگفتن که اتاقای طبقه پایین ترین شبی $300، اون بالاتری ها شبی $500. مال بچه استاندار یا یه همچین چیزی هم هست. رویاییه. اینا رو ببین با چه سرعتی داره میره زیپ لاینشون با غروب. اینا بهترین زمانو آره اینا برنده زیپ لاین امروزن. زن و شوهر که نبودن، اگه زن و شوهر بودن لزبیان بودن. زن و شوهر لزبیان. مجید قول داده که امشب برامون آهنگ ایرانی بذاره غیر بدیم. اینا رو ببین قشنگ اومدن اینجا هول انداختن که غروب و تشریف. خیلی زیباست. پر جزیره است. از اینجا انقدر آب کمه این قسمت که میتونیم راه بریم وارد اون جزیره اونوری بشیم. بریم. خب از همینجا پیاده میریم برسیم به جزیره. همین که پاتو میزنی با آب و پشیمون میشه. آره. ولی خیلی هم میگن این ماساژ بهترین ماساژ برای پاها. سنگ را رفتن. این جوجه رو ببین داره رو این سنگ راه میره. آخه باریکلا واقعا افتخار میکنیم به دیده. خوب بود. بحث خیلی علمی بود. تا دوربین روشن میشه دیگه خجالتی میشه. بحث علمی میشه یهو اول. میگه تا حالا اصلا نمیمده تو این جزیره، تا این جزیره نیومده بود. میگفت مردم میان دیگه. به ما گفتی امشب بعد بمونیم تا آخر شب هم باید ما رو ببریم. برگای پام ریخت روی سنگا. نمیتونم جمله دیگه بگم، میتونم بگم برگای پام ریخت. بعد دیگه ادامه مسیرمون لازم نیست بریم بچه، تا آخرش همینه. به قرینه معنوی هست میشه. آره بعد از اینجا خیلی قشنگ‌تر اینجا دیده میشه. هرچی بریم اون ورتا زشت میشه. چیزایی که خیلی حسین دوست دارم این کوههای اون توان اون جزیره رو، یکی پررنگه بعد کمرنگ‌تر بعد کمرنگ‌تر. آره پشت هم خیلی قشنگه. حس خوبی میده. مخصوصا وقتی آفتاب باشه، اگه آفتاب باشه اصلا یه چیز دیوونه کننده.
الان همه سوار موتور داریم میریم سمت همه دوره هم دور سمت کجا داریم میریم؟ من اومدم بگم میریم سمت کجا اصلا سمت الیدو الان با الیزابت میریم الیدو. نبینم یه جا نشستی منتظر کی هستی؟ تو شهرش هم نشینی؟ باید باشی برم باشو خب ما رفتیم ساکامونو برداشتیم از تو دفتر کار بچه ها. حالا بعد از تو این خیابون باحال و زنده رد شیم تا برسیم به اون هتلی که گرفتیم. اینجا هم دیگه ماشین و موتور و اینا نمیتونه رد شه، باید حتما پیاده بریم تا برسیم. چه فضای باحالیه نیکا. این ته غذا خیابونی خفنه ها. خداییش ما اگه امشب رفته بودیم پورتو پرنسسا نیومده بودیم اینجا واقعا از دست داده بودیم. نگاه کن همین صحنه خودش کافی بود که ما بمونیم امشب و اینجا. Hello. Thank you. After later. همچنان باید بریم. چه مسیر مشقتباری بود با این ساکامون از این وسط جای به این باحالی رد شیم. بالاخره رسیدیم به هتلمون بعد از گذر از اون خیابون شلوغ و باحال. این وریه. اینم از هتل امشب ما که با 1000 زور و بدبختی گرفتیمش، ولی خیلی بهتر از هتل 2 روز قبلیمونه. وسایل گذاشتیم هتل و یه چرت کوچولو زدیم و دوباره اومدیم توی این خیابون باحال، این دفعه بدون چمدون و بعدش هم میریم آمیگوز که با دوستای ایرانیمون دیگه حسابی بزنیم برسیم که مثلا آمیگوز هم که کل دستنگ در کاراش ایرانی هن دیگه قرار آهنگ ایرانی هم بذاریم و بزنیم برسیم. حالا اول یه چیز مشتی اینجا بخوریم ها. چقدر حس خوبی داره این غذاخوری خیابونیش. چه طرفدار داریم با این زیر بسکتبالشون. Thank you. از این صدفه هم سفارش دادیم و داره جیلیز و ویلیز میکنه قشنگ. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. چه ماهی جذابی. بچه ها رو دوباره دیدیم اینجا و قراره با هم دیگه باشیم دیگه یه چند ساعتی با هم دیگه پارتی کنیم. ایشون هم آقا رامین مخلصم. شاکریم. ایشون همون آقاییه که ما اون کباب ایرانی اسمشو دیدیم نمیدونستیم ماره کیه. من ایشونه کباب چوک بندر. خواستیم رفیقمون رو اذیت کنیم دیگه گذاشتیم اسمش چوک بندر رو، گفت نمیتونین بذارین، گفتم نمیذارم گذاشتم واسه. ولی کباب نداره به ما بده. گفت کبابمون فرنامه داشت. 12 شب بالا آماده میشه. منتظر ما بریم بعد آمادهش کن. 12 شب آماده میشه. 12 ساعت 6 گذاشتیم. شب 12 شب کره‌خوری با چوک بندر. بریم کره‌خوری کنیم. تازه رامین نصف ایرانی نصف فیلیپینی هست. درسته؟ چه باحال. چقدر هم تاگالوگ حرف میزنم، هم فارسی و انگلیسی، 3 تا زبون رو. ایول دمت گرم. چقدر وقت فیلیپین هستی؟ من 16 سال 17 سالم بود از ایران زدم بیرون دیگه برنگشتم. حالا ما هم یه موقعی برمیگردیم. اینم اصل کباب چوک بندر. هلو. کباب چوک بندر ولی کباب نداره هنوز ندارم. 12 شب میایم میخوریم. به به. شیفت نصف شب به بعد کار میکنه. به این میگن فکر کنم ماهی چیز. ما بندر عباس بهش میگیم ماهی سرخو. ماهی سرخو بهش میگیم. خیلی خوشمزه و لذیذه. چه دندونایی هم داره. این گاز میگیره. این گاز بگیری کنده ها. چقدر وحشتناک. شما اگه گازش نگیرون گازتون نمیاد. یه رستورانی داشتیم یادش بخیر بچه‌ها نبودن. جای همین آفیسش که هست رفتید چمدوناتون رو گذاشتین. یه دونه چیز بودش رستوران ایرانی
بعد زن زندگی آزادی هم زده بودن. پرچم چیز شیر و عکساش خورشید. از یه ماشین خوشگل ایرانی بود پلاک. بعد خیلی ایرانی‌ها سرمون میومدن جلوی جوجه کباب و کباب میدادیم و برگر و پیتزا همش هم با طعم ایرانی بود. پدر تمام رستوران اینجا رو در آورده بود. همه قصد جون ما رو کرده بودن سر اون رستوران، همه خالی شده بودن دیگه. ما اینجا نشستیم داشتیم با دوستای جدیدمون همینجوری معاشرت می‌کردیم، صحبت می‌کردیم و کلی از داستان‌های باحال جمع ایرانیشون اینجا داشتن برامون تعریف می‌کردن. خیلی جالبه واقعا. حس و حال و فضا و صفای باحالی دارن اینجا. یه جمع نسبتاً کوچیکه، البته نسبت به فیلیپین بزرگه، نسبت به جامعه ایرانی و فیلیپین که دیگه حسابی همش با همن. بعدم میگفتن که هر ایرانی که بیاد اینجا انقدر کلا عادتشون اینه که میان حسابی بهش خوش میگذرونن که تا ابد این النیدو به عنوان یکی از هایلایت های سفری زندگیش تو ذهنش بمونه. ما هم که تا الان داره همینجوری رتبه فیلیپین داره برامون بالاتر و بالاتر میره. به عجب غذا دریاییه. متشکرم. بچه یه دوست عزیز ایرانی دیگه به جوابمون پیوست. خودتون معرفی کنید. هستی دختر داداش خنده‌داره. یه جوری گفتی اینو سحر دختر نازم گفتی. هستی دختر نازم. هستی دختر نازه. داداش مجیده. داداش مجید رو میگن 20 برابر خودش با نمک‌تره. هستی جون دیجی خوبه النیدو. راجع به تتوهاش میخواد با همون صحبت کنه. اصلا جلو دور خیلی معذب میشم معمولا، ولی خوب. اینو من وقتی زدم که اومدم اینجا نه خوشگله. دیجی و علامت دیجیه. بعد این یکی برای من یعنی النیدو آبه. آره شکل آبو داره. این یکی آتیشه، یعنی خب از لحاظ قوی بودن و اینا مربوط میشه به این. خب مربوط به ایرانه برام، حالا مربوط به خاطره میشه مربوط به اونه که زدم. چه گله. داستان اینه که من کلا با آتیش تموم شد. خیلی خوب. داستان اینه که من کلا عاشق گل روزم، خیلی برام دیدم رو دست خوشگل میشه، اینم واسه میزدم. این ستاره هم به خاطر این زدم که من تو ایران کلا چون ستاره نداریم بعد بری کبیری جایی مگه که ببینی اینه که هم واسه من یعنی النیدو چون پر ستاره است. النیدو رو اینقدر دوست داره که 3 تاش مال النیدو بود، 2 تاش مال النیدو. 2 تاش هم واسه کشور خودم. عاشق النیدو هم به خاطر اینکه از لحاظ زیبایی واقعا پرفکت. اینجا کامیونیتی ایرانی دور هم همه خودمون ایرانی‌ها خوش می‌گذره. فقط ایرانی‌ها. بله. همینجوری داریم عشق و حال دور هم. خیلی خوبه. خدایی دیدم نیکاجونو دیگه. یه خدافظی کنم. ما دیگه احتمالاً کالیفرنیا جمع کنیم یا النیدو با این برنامه‌ها. خیلی خوبه. بزرگه کسی گردنم نمیگیره زیاد. کسی گردنم نمیگیره زیاد. همینجا هم میلولم هستم. همون گردنم میگیره. همون گردنم میگیره. دیدی گردن گرفته بود. بیشتر گردن. بابا نبری منو برو همینجوری وایسادی یا بهترم. سلام نیلا. مریضم حال ندارم. جان تو بالا سرت دیگه. اینم خودم. بگیش میگم یه مرغ زنده نگارش سلام. یه مرغ رو یه رو نیم ساعت سوت یادش داره. علمو. نیلا دونشون بده. اصلا بلدی سر ما رفتیم هوایی. بچا این تخم اردکه که مثلا 20 روز میمونه زیر خود اون اردکه تبدیل میشه دیگه به جوجه. خب اینا روز مثلا 19 اینو برش میدارن از زیر اون اردکه. برای همین حیوان توش تقریبا کامله، یعنی اون جوجه پر و بال و سر و کله همه چی داره ولی خب دیگه مرده. بعد اونو آبپز میکنن، بعد با این سسایی که خودشون دارن میزنی میخوری. اینه الان اینجا باید اینجوری بزنی، یه کوچولو سوراخش میکنی، بعد آبش اول میخوری. سرکه تنده هم میریزین. خب اول باید آبشو بخوریم ببخشید. خب اول خود سرکه الان بریز. اینو میریزیم روش. من میخوام تا میشه اگه میشه یکم بچه رو نشون بدم. جوجه رو نشون بده. خدا کنه جوجه ببینم. اینجوری. رفت بالا. فهمه. خوشمزه است. خوشمزه. مامان. قش کرد دیگه. من 10 سال پیش قبل از برم بدنسازی همچین 2 تا اینا می‌خوردم. اوه اینقدر خوبه. خیلی وحشتناک داره. خیلی پرتویسته. من برات درست می‌کنم الان نیکا. اسپنایی. تو درست می‌کنی برام؟ آره هستی؟ اسپنایی. بالا.
حالا این سرکه هم بریزین روش بعدش. یه ذره بذار بازترش کنیم بگیره. آقا بیا اینجا بلاگری بلد نیستی. بیا اینجا رو نشون بده قشنگ. خب جوجه رو نیده، اون کله جوجه است. این کله جوجه خانومیه که داره میخوره یه نصف کنید دیگه، یه دونه بیشتر نمونده، نصفشو شما اونو چیکار کنیم؟ من میخوام تو بخوریم. نصفشو برو. باز این با بادمجون زیاد خوب نیست واسه نخوره. خیلی نرم بود، یعنی حتی هیچ چیز نکردم که مثلا ظروف خیلی نرم. انگار داری چش گوسفند رو میخوری. آره راست میگی، خیلی یه چربی کوچولویی بود و خورد. ولی خیلی تندش کرده بود. چرا من فکر کردم فقط داری سر گنجشق بخوری، به خاطر اینکه برای ما معمولا مثلا بزرگتره، خب بر تو خیلی کوچولوئه. شانست بد افتاد، مثلا بعضیش انقدر میشه دیگه تشکیل شده. خوباشو خورده بودم. دست و پا. حالا بریم بعدا پیدا می‌کنیم بزرگشو می‌خوریم. بعضیشون توش اصلا پرم داره، پرش می‌گیره زبونه. آماده پروازه قشنگ. بعضیشون هم مثلا خیلی فقط کله کوچیک دارن اینجوریه. آره اونی که به سهم من شدش خیلی دیگه مثلا چند روزه بود، یه کوچولو خیلی کوچولو. کامل هنوز رشد نکرده. مال تو کله داشتش پر و بال و آماده پرواز. دماغ پا دهن دماغ نوکشو اون وقت باید توف کنی یا اونم میخوری؟ همه رو باید بخوری. چقدر شلوغ شد. بار پوکاه. آره آمیگوزم که روز بهتون نشون دادیم کنار ویو خفن، حالا شبشو میخوایم ببینیم. بریم بچه‌ها بریم تو برو نیکا. من حضور دارم. بریم تو بار امیگوز. Let's go guys. بریم. دم شما گرم. درستایی ببرید از الیدو. خیلی باحال بودش. اینجا دیجی ها ما رو میشناختن، یه قرار شده شب برامون برنامه ایرانی بذارن که بهتره کنیم.
اسمش هست ساوا، بغل بار امیگوسه. کلا دخل و خرج این بدبخت من نمیکنه. من خیلی ناراحتم. من چقدر خلوت لطفا کم پیدا میشه. ولی خب الان ساعت بعدی هم اومدیم، ولی خب اینجا جزو شلوغ ترین هست تا 12. جالبه. چقدر خودش خوبه این بچه ها ببین اینجا رو ببین، طرف گرفته که He's my tattoo artist, guys. کدوم تتو رو بهش دادی؟ گند زده. اینو گند زده. عالی بود، عالی بود. برگشتیم به باحال‌ترین بار این شهر النیدو. عالی بود. آره. واقعا اینجا رو یه ساسی مانکن براتون می‌برم بچه‌ها. رفتیم همه جا رو دیدیم که مطمئن شدیم که اینجا بهترینه. قربونتون برم. آمیگو همیشه تکه. نه واقعا تو النیدو واقعا کل پالاوان ببخشید. توی پالاوان یه ماه گذشته بود بکنم. اول شد. ایول، چقدر خفن. بچه‌های ایرانی دیگه. بچه‌های ایرانی کارشون درسته. ایرانی کارشون درست. آقا چجوری اینا سلام علیک می‌کنن؟ سلام خدا بدیشون کلا با چه ابرو اینجوریه. سلام. این داره، این یعنی آره، این یعنی نه. تو کشور ما این یعنی نه، اینجا یعنی آره. اینجا جفتش یعنی آره ولی این یعنی نه. این یعنی آره. مالیگایا پاکدته. مالیگایا پاکدته. میشه خوش اومدید. حالا به فیلیپینی می‌خوایم بگیم خوش اومدید به فیلیپین. مالیگایا پاکدته فیلیپینا. مگه آخرشو لب زدم خدای. خدا که اینو بذاری رو چه نمی‌فهمه چی گفت.
امروز با رامین زده بیرون با دوست خوبمون داریم میریم سمت آبشار. قایق آیلند جزیره گردی دیگه موجود نبود، داریم میریم به جاش یه آبشار خیلی قشنگ ما ببینیم. آره اینم رامین عزیز. آقا مخلصیم. دیروز دربند 2 نفر. دیشب رامین جون چندین ساعت همجوری داشت زحمت میکشید بین اون زنگ میزد که برای امروز یه قایق جور کنه که اون قسمت هایی که توی تور ایمون نرفتیم و خیلی پیشنهاد میکنن هم بریم ببینیم با هم. ولی دیگه امروز دیدین دیگه چقدر شلوغ بود، نه هتل گیر میومد، پرواز که اصلا با بدبختی گرفته بودن به الیدو. کلا شلوغ ترین زمان الان. خلاصه دیگه قایق جور نشد ولی خودش داره زحمت میکشه ما رو میبره جاذبه های دیگر رو با هم ببینیم. آقا میریم دیگه، حالا ان شاءالله دوباره برمیگردن بچه‌ها تو رسیدن میریم. آره به زودی برمیگردیم فیلیپین. حالا بزن بریم آبشار رو ببینیم. خیلی جای باصفایی واقعا. دمت گرم برای پیشنهاد. مسائل هم اومدن بهمون جوین شدن. یه حالا الان میخوایم صبحونه رو با هم یه تبندی بکنیم سریع و راه بیفتیم به سمت دیدنی ها. اینم از املت اولمون که رسید. دلتون میاد نه اینجا؟ بچه هم رسیدن همه. نیکا نترسیدی تو راه؟ چرا؟ یه اینترویو کردم ببینم. همه سالم و سرحال رسیدیم خدا رو شکر. جوجه نمیاد چون جدیده، بعد راش دوره دیگه، معمولا نمیاد. یه توریستا معمولا راجع به اینجا اصلا نمیدونن کسی اصلا چون هم راش دوره تا بدونن احتمالاً. کسایی که حالا مال خود اینجا رو خب میدونن ولی خب دیگه چون راش دوره نمیان، این که چقدر مسیرش طولانیه. بعد ولی من چون بچه‌ها دیگه تولیدرای گشاد دوستای آره تولیدرای گشاد، ولی چون دیگه بچه‌ها ایرانی هستیم دیگه باید بیاریم تو حال بدیم. مرسی از من همه بچه ایرانی یه سر حتمی میشه میارم اینجا. یه قهوه میگه اینجا حتی کنار همین منظره زیبا یه دونه غذاخوریه. رامین میگه یه غذای فیلیپینی میخواد بگیره ببینیم چه جوریه. دو تا اوردر میگیره. اینم از منظره رستورانش. لومی از فیلیپینو؟ لومی چی داره؟ یه سوپه توش تخم مرغ و یه چیزی داره به نام کیکیان بهش میگن، با آرد و نمیدونم بیزاره گوشت اینا درستش میکنن با مخلفات دیگه، ولی سوپه. ایلیو سیر میکنه. این غذایی که میخوام بیارم همین دوربینو بیاریم بهتون توضیح بدم. بردای کوچولی که میبینید بهش میگن ملونگای. که الان توی این غذایی که میخوایم بخوریم توش هست. بعد تو گوگل اگر بزنی خاصیت این برگه مثلا زده 7 برابر پتاسیمش بیشتر از مثلا یه دونه موزه، 10 برابر مثلا یه لیمو ویتامین C داره. توی گوگل اگر بزنید میاد. بعد باش چای هم درست میشه کرد دیگه نه؟ من چای تا حالا ندیدم ولی داروش هست. خاصیت داره. قرصش هست. وقت غذام خیلی میریسنش. به نظرم دمنوش هم باش میشه درست کرد. دمنوش هم باش درست میشه. میخوری این برگر رو بدیم بخوری؟ نه. میگه آره. هیچ چونه. این هم از غذای محلی تینولا که گفتیم از همین برگه درست میشه. چیکن تینولا. چقدر اینجا جالبه. یه دونه کتری زغالی قشنگ چای زغالی هم اینجا گذاشتن. زیرش هم روشن. اصلا آدم دلش میخواد اینجا بیاد تو این فضا و تو این منظره زیبا چای زغالی بزنه. این هم آشپزخونه‌شونه. خیلی باحاله.
چای زغالی داره اون پشت. رامین جون میخواد سس مخصوص این غذا رو به سبک فیلیپینی برامون درست کنه و آموزش بده. یه سس تنده، حالا نه منحدم تند، ولی اشتهای آدم رو 2 برابر میکنه. مواد لازم: چند تا این فلفل قرمزای تند رو قشنگ میگیرین، با قاشق چنگال قشنگ اینجوری میایین ریزیزش میکنه. حالا چاقو هم هست ولی ما یه عادت کردیم با قاشق چنگال اینجوری که اون طعم و قولی فلفله بره به خوردش. این بهش میگن اینجا کالامانسی، همون لیموی خودمونه ولی گل گفتن کوچیک‌تر. نارنجی هم هست. بله، حالا یه ذره رسیدت نارنجیه ولی باید اینجوری باید باشه. اینو قشنگ اینجوری میچکونین این تو قشنگ. این که ترشه. بله، اونم مزه نارنج میده حتی. روی نارنج هم میده. یک کم از این سویا سس هم اینجوری میریزین داخلش. سرکه هم حالا اگر بود که چه بهتر، نبودم که حالا اشکالی نداره. میذارین اینجا و نوش جان. برنج رو یه ذره از این سوپ رو می‌ریزید روی این، یا این هم یه ذره می‌ریزید روی برنج یا مرغ، بعد دیگه میل تستش کنم ببینیم چجوریه. باید حواسمون باشه که خود اون خورده‌های فلفل نیاد، چون اونا خیلی تنده. همون که رفته تو خورده سسه کافیه. اون سیوتی بهش میگن. و یک کم از این. بله. به این شکل. تنده نه. خوبه؟ خب پس باشه نوبت منه. من کلا بچه ایرانی همه رو میارم اینجا، ولی هر کی آوردم قشنگ دلوپی خوردن دیگه. رسیدیم به مقصد بعدیمون، آبشار بولالاکاو. بچه ببینیم به هممون از سایزهای کوچیک تا بزرگ بهمون از این چوبا دادن که بریم برای هایک آبشار. نگاه نیلا و پویان هم حتی چوبای کوچیک دادن. کفش آبی داریم میگیریم. این خیلی نرمه. اینم از اولین جایی که قراره بریم تو. نه چقدر کیف میده. دیدی چقدر کیف میده نیلا؟ دوست داری؟ نگاه کن. الان میخواد از این درخت مثل آبشار بره پایین. آره. این کندوه رو میبینین؟ اینا مثل کلاه چی میگن؟ دلقک چیه؟ یه حشریه به نام تورونگ به زبون اینجا میگن بهش. خدا نکنه آدمو نیش بزنه. همین تونیک نیک. نه نیک فقط نیک مال ساحله. این یه چیز دیگه است. من بیمارستان یه دفعه رفتم دارو بگیرم، 2 تا بچه رو آوردم بیهوش شده بودن، گفته بودن اینا بهشون نیش داده بود. این کندوی اوناست؟ آره این کندو. زنبورش چه رنگیه میدونی؟ نمیدونم ندیدم خودم، ولی با سنگ یکی الان بزنه همه بعد در میگه کلا. دکتره گفت اگه نرسی بیمارستان ممکنه آدم واقعا بمیره از نیشه. چقدر آبشارش کمه. حسین اون حسینه؟ نه من فکرم رفت از اون بالا بپره. ما بریم بالا شوشه بزنه. اینم از آبشار پر آب اینجایی که اومدیم این همه راه رفتیم بهش برسیم. حالا میریم بالا، بریم بالا. الان زمان خشکیه دیگه اومدیم. وگرنه میگه فصل بارون که میگه اگه بیایم اینجا حسابی بارون میگم آبشارش چند برابر اینه. آره چند برابر. با فشار و چند برابر دیگه شما تصور کنین دیگه ما در این حد بهتون نشون میدیم، بقیه‌اش رو میسپاریم به قوه تخیلتون. ببین میگه که این خانومه هر وقت میاد اینجا معمولا آماده است که بپره توی آب. جدی میخواد بپره؟ باری کلا. ای جدی میخواد بپره. میگه 60 سالشه. خودی سالش دم واقعا دمش گرمه. میگه بیچاره آبش هم سرده به خاطر ما داره میپره. 1 2 3 باری کلا. الان حسین میره بعدش. What's your name now? سینتیا. چه میکنه مادام سینتیا؟ حسین جان بپر، نوبت خودته. بپر. 63 سالشه.
ماشاءالله تعالی اینجا زندگی میکنن، تو طبیعت زندگی میکنن حسابی، توی آب خنک و آبشار رو میپرن و دیگه تا آخر تا 120 سال هم احتمالاً عمر میکنن. Okay, thank you. Very nice. ایشونم که دوست خوبمون که بعد بالا پرید. اینجا نگاه کن، آبشار رو قطع کرد، نشست روش، آبشار قطع شد. چه شعبده بازی میکنه این دوست عزیز. ببینی چه شعبده بازی میکنه این دوستمون. رو میشینه روش، کلن آبشار قطع میشه. حالا اومدیم بالای آبشار. از اینجا میخوای بپری، باید قشنگ بپری سمت جلو که به سنگا نخوری. خانم حرفه‌ای اومد. آره. من ارتفاعی که من قبلا پریدم مثلا 2.5 برابر این بوده، منتها اینجا فرقش اینه که باید به سمت جلو پری. دقیقاً اینجوری. اگه به اندازه کافی اینوری نپری ممکنه بخوری تو سنگا، واسه همین من دیگه اینجا رو نمیپرم. این دخترم حتی اومد بپره. پرید. خب حالا حسین دیدش همه پریدن دیگه، خودش هم میخواد بره بپره. نه لیز نمیخوره. اوکی. تمرین آقا، پرکتیس. Just practice. حسین داره تمرین میکنه، اونا دارن دست میزنن درش. حسین مسترمینه اون چیزه. پرید. حسین هم پرید بالاخره. این قسمتش هم حالت استخر خصوصی شده، از اونجا آبشار میاد و میتونی بشینی اینجا قشنگ کیف کنی. اونم که آبشار پایینیه بود. حالا میخوایم بریم، میگه یه آبشار دیگه هم رامین میگه هستش که اون نگاه کن اینجا رو. اینجا یه دونه طناب گذاشتن که میتونیم قشنگ پله‌ای حالت پلکانی داره آبشاره، از آبشار بریم بالا و برگردیم. حالا من که اصلا مایو نیاوردم ولی حسین عالی، خیلی خوب. چیزی دیگه ای هست اون بالا؟ مار آناکوندایی پایتونی نداره. واسه همون جوری که اومدی بگیر سیف، اینجوری نیا. لیز میخوره یه دفعه. پشت حسین، پشت کن بیا. پشت بیا. از پشت. آها، آره همش اونجا پله. اونجا میتونی بشینی واتر تراپی بهش چی میگم؟ فشارا میذاری کمر خیلی حال میده. قلیونی چایی. خوب بود؟ بپر تو. موقعش بد نیست. حالا بچه‌ها منتظرن که اینا هم برن بالا. اینا دیگه قشنگ با مایو اومدن آمادن که دیگه خب نگفتی بهمون بعد میتونیم بریم تو آب. من چه میدونستم برنامه اصلا نمی‌دونستیم فعالیت‌های آبی داریم، وگرنه قطعاً یه مایو زیر لباسمون می‌پوشیدیم. مسافرت همین چیزاش هستن. آره. ولی پسرا راحتن دیگه، یه لباس در میارن و همون شورتشون میان تو. آها، لیتری 76 پزو، لیتری $1.5 تقریبا بنزین اینجا. خیلی گرونه. مثلا همین ماشین اصلا نمی‌صرفه. با کشتی میارن این چیزا رو، مثلا اینکه سخت میاد اینجا، مثلا همینم گرونه. مثلا تو مانیل بری شاید خیلی ارزونه. بریم به سرعت برق و باد. دوباره برگشتیم به این خیابون شلوغ و باحال النیدو و داریم با
بچه‌ها جمع میشیم که بریم ناهار شاممون رو بزنیم. حالا اومدیم یه رستوران کبابی برای شام. مجید جان چه حسی داری امروز نبودی؟ خیلی حس خوبی دارم که نبودم چون استراحت کردم. خوابیدم. جات خالی بود ولی واقعا. بالاخره دوباره خدا شکر اینجا جام خالی نیست. بعد غذا رو هستم. مجید و ریچل هم دوباره به جمعمون پیوستن و ببینید چه غذاهایی گرفتیم. همه منتظرن فیلم تموم شه حمله کنن و غذا. 6 روز روی کردیم جون دیگه نمونده فقط بخوایم بخوریم. اینم یکی از خیابونای محدود ولی باحال شهر النیدو. مجتبی و پویان هم تازه اومدن نشستن. بریم. نه رولکس نیست بابا تایمیکس ولی $1000 پولشه. داری فیلم میگیری؟ دلسترمون هم بزنیم قبل غذا. ماشهیره سلامتی. داریم قدم‌های آخرمون رو توی کوچه‌های باحال النیدو میزنیم. نیکا هم کلاه دید هوس کرد بخره. بچه‌ها دیگه گفتن قراره یه سورپرایز برامون دارن. اومدیم ببینیم چه خبر. رامین بهش 4 ساعت پدرم در اومد کلمه به کلمه بهش یاد داده. این قضیهش چی بود دیگه؟ بگو. جاییه که دوست پسرها باید وایسن تا یا شوهرها وایسن خانومشون داره خرید کنه بیاد. بچه‌ها اینم باز همون بار باحال امیگوس. انقدر که برای ما تور لیدر خفنی بوده و به ما خوش گذرونده اینجا. هر کدومتون اومدین اینجا به نظرم بین تمام شرکت‌های توری که وجود داره مستقیم بیاین اینجا. دیگه هر کاری می‌خواین بکنین، جزیره گردی، نمیدونم آبشار گردی، کلا برای همش مستقیم بیاین اینجا. ما می‌خوایم یه دور دیگه برگردیم بیایم فقط دیگه این دفعه با رامین بریم جزیره گردی. فقط از جوجه کباب برامون بده. ولی پارتی بازی برای ما فقط. حالا یک ساعت دیگه شلوغ‌تر، یعنی نمیتونی الان این لاندری هم مال دوستای خوبمونه که باز ما هم یه سری از لاندریامون هم اینجا انجام دادیم. من منتظر کفشم سیاهم و قرار سفید تحویل بگیرم. لاندری شاپ کلین بابل. اومدیم این باری که هستی توش اجرا میکنه.
مهموناش. هلو عشقم اومده. دلت داشتم نمیتونستم بیدار شدم از 11 بیدارم اگه میتونستم بلند شم قرص دوادم هرچی جات خیلی خالی بود دیگه. دمنوش همه چی خوردم که امشب اصل ببینمتون نرسیدیم. خیلی دوست داشتم خیلی زیاد. چه باحال. خیلیون هم داره اینجا. چه باحال. قشنگ بغل آب هم هستا. خیلی فاز خوبی داره. حالا دیگه اومدیم سوار یه اتوبوس بشیم که بریم سمت پورتو پرنسسا، مقصد بعدیمون. صندلی‌های خیلی بهتر از اون معنا بودش که می‌خواستیم بریم از اول. ما دیگه بچه‌ها بهمون راهنمایی کردن که حتما سعی کنیم با اتوبوس بریم چون راه خیلی طولانیه، خیلی هم پیچ پیچیه، برناش هم خیلی تنگه. دیگه برای همین ما هم حرفشون گوش دادیم. البته خب اتوبوس فقط بعدش اینه که 9 شب میره و فقط 7 صبح، یعنی وسط روز دیگه نداره. ون خوبش اینه که هر ساعت میره، اما بعدش اینه که خیلی تنگه. ما که خب ون گرفته بودیم که دیروز باش بریم، حتی پولش هم داده بودیم که دیگه مجبور شدیم کنسل کنیم که بمونیم، ولی باز طرف حتی قبول کرد که به جای دیشب امروز رو براتون، ولی ما گفتیم که نه دیگه. بچه‌ها گفتن خیلی اذیت میشین توی ون، ولی این الان دیگه شبیه اتوبوس‌های VIP ایرانه. قراره امیدوارم که تا مقصد بخوابیم. چقدر راه داریم؟ 6 ساعت؟ 5 ساعت و نیم 6 ساعت داره. ولی چقدر تجربه باحالی شد این النیدو. خیلی خوب. اصلا خیلی غیر منتظره بود. یک مرتبه بهمون پیام دادن این دوستا و گفتیم که وسوسه شدیم که بمونیم، ولی همجوری شک داشتیم، ولی بعد که رفتیم دیدیمشون دیگه کاملا مطمئن شدیم، افتادیم دنبال هتل گرفتیم و هی هر چی میگذشت بیشتر و بیشتر از این تصمیممون خوشحال میشدیم و چقدر بچهای بامرام و باحال و باصفایی بودن. بعد اصلا من واقعا شرمنده شدم، اصلا دست نذاشتن تو جیبمون بکنیم. ما دیگه هرچی میگفتیم بابا دیگه واقعا ما اصلا همچین آدمایی نیستیم، ما خجالت میکشیم، هیچ وقت این کار نکنیم بریم همجوری یه جا همش مهمونمون کنن، ولی اصلا نمیذاشتن، اصلا تو کتشون نمیرفت. میگفتن شما مهمونین دیگه، حالا ان شاءالله ما هم یه روز میایم پیش شما. امیدوارم واقعا این اتفاق بیفته دیگه. خیلی ولی حال داد. آره کاشکی بقیه سفرمون هم با همون بودن، ولی دیگه یه خاطره خیلی قشنگ به جا مونده از این قسمت سفر. دیگه همینجا ولاگ النیدو جزیره پالاوان رو تمامش میکنیم و میریم سمت پورتو پرنسسا. پورتو پرنسسا هم توی همین جزیره پالاوان، قسمت یکم جنوبی تر، و اون ولاگ آخرین ولاگ کل این سفر آسیاییمون خواهد بود. اگه الان سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که اون یکی رو از دست ندید. اون ولاگ هم خیلی قرار خفن باشه. و اگه بقیه ولاگ‌های فیلیپین و همچنین کشورهای دیگه آسیای شرقی و جنوب شرقی که توی این سفر رفتیم و هنوز ندیدین، پیشنهاد می‌کنیم که وارد کانالمون بشین و اونا رو هم تماشا کنین. فعلا تا ولاگ بعد خداحافظ.